شنیدید میگن چه خبر؟ چه خبر؟ خدا میگه یه خبر تو این عالم بزرگه، تمام این اخبار از بین میره، تمام این خبرها کهنه میشه، یه خبر باقی میمونه، مهمترین خبر همون خبره. اما یتساءلون عن النبأ العظیم الذی هم فیه مختلفون. فرمود امیرالمؤمنین والله ما لله نبأ اعظم منه، از من خبری بزرگتر وجود نداره. والله انا النبأ العظیم الذی هم فیه مختلفون، خبر بزرگی که سرش اختلاف شد من امیرالمؤمنین. مردم در مورد چه اختلاف کردند؟ در مورد رسول الله، قرآن، اسلام، نماز، روزه، حج، جهاد. در مورد چه اختلاف کردند که ازش سوال خواهند شد؟ دو جا سوال خواهند شد که بفهمن حق با علی است. رسول الله می‌فرماید ولایت علی یتساءلون عنها فی قبورهم، در قبر از ولایت علی میپرسند. و خود امیرالمؤمنین هم می‌فرماید انا والله النبأ العظیم الذی هم فیه مختلفون کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون حین اقف بین الجنة والنار و اقول هذا لی و هذا لک. و موقعی که من میان بهشت و جهنم میستم و به جهنم میگم این مال من است و این مال تو. هو النبأ العظیم و فلک نوح و باب الله اذا انقطع الخطاب علی الدر و الذهب المصفى و باقی الناس كلهم تراب. هو البكاء في المحراب ليلا هو الضحاك اذا اشتد الضراب. بسم الله ورسوله هاك في العهد ها ديني